سلام خدمت همه شما هموطنان به پا خواسته و مقاوم، به خصوص کارگران دلیر و بیباک. سلام به همه زحمت کشانی که در برابر ظلم ظالم سکوت نمی کنند و فریاد عصیان سر می دن. در روز جهانی کارگر به همه کارگران به پا خواسته درود می فرستیم و با ویژه برنامه خیز به پا کاوه‌ها در خدمت شما هستیم تا از عزم جزم کارگران شورشگر برای تحقق آزادی بگیم. در حالی از روز جهانی کارگر صحبت میکنیم که اعتراضات کارگران ادامه داره و متقابلا اونور جبهه شاهد ضعف و زبونی دیکتاتوری ولایت فقیه هستیم. اینا دوروی یه سکه هستن، با هم رابطه مستقیم دارن. عوامل و کارگزاری رژیم آخوندی خب معلومه که همیشه دنبال این هستن که صدای حق طلبی کارگران رو در گلو خفه بکنن، اما کارگران به جان آمده مشعل‌های شورش رو هیچ وقت بر زمین نگذاشتن و نمیگذارن. بازنشستگی یعنی کنارگیری از ادامه شغل در اثر بالا بودن سن یا بیماری یا چیزی از این قبیل. بنابراین بازنشسته یعنی کسی که بعد از عمری خدمت الان زمان استراحت و آسودگیش فرا رسیده. اما در ایران اسیر تحت حاکمیت آخوندها تنها چیزی که برای بازنشستگان شریف وجود نداره همون آسایش و آسودگیه. آخوندهای غارتگر حق و حقوق این بزرگان و این عزیزان رو نمیدن بهشون و زندگی رو به اونها هم مثل همه اخشار دیگه میهنمون تلخ کردن. بازنشستگان آزاده هموطن در برابر این ظلم و ستم آروم ننشستند. همونطور که حتما تو خبرها دنبال کردید و میبینید همیشه در حال اعتراض و اعتصاب هستند. به همه این آزادگان درود میفرستیم و گزارشی رو در رابطه با اعتراضات اونها که آماده پخش هست با هم میبینیم. این فریاد کارگران بازنشسته محروم میهن است که از سال گذشته ده ها بار و در صدها شهر میهن فریادشان را بلند کردند. کارگرانی که 30 سال کار کردند و هر ماه 7% از حقوقشان را برای بیمه بازنشستگی از آنها کسر کردند تا در زمانی که پا به سن گذاشتند بتوانند مخارج زندگی و به خصوص بیماری ها را که پیوسته در این سن و سال بیشتر هم می شود تامین کنند. اما همونطور که در شعارشان بود، نابود این 40 سال به دست این مافیا. نابود شد این 40 سال به دست این مافیا. نابود شد این 40 سال به دست این مافیا.
مافیای حکومت پلید ولایت فقیه که سازمان تأمین اجتماعی و صندوق بازنشستگی را حیات خلوت خود می‌دانند و تا می‌توانند از این صندوق برای تأمین هزینه‌های خود اخاذی می‌کنند. تا الان 350,000 میلیارد تومان از منابع صندوق بردید و تصرف کردید. تجمع کارگران بازنشسته نشکر افتپه و شرکت کاغذسازی پاس افتپه. روزنامه حکومتی اعتماد نوشت تبعیض‌های ناروا، دو قطبی کردن جامعه و به وجود آوردن شرایط سخت اقتصادی در زمان حال آینده برای جامعه کارگری و بازنشستگان از جمله این الزامات است. امروز طلب سازمان تأمین اجتماعی از دولت از مرز 360 هزار میلیارد تومان فراتر رفته و اراده‌ای در دولت و مجلس برای پرداخت این بدهی نمی‌بینیم. رژیم آخوندی نه تنها بدهی بازنشستگان را نپرداخته، بلکه از حق مسلم آنها در بیمه‌ها هم می‌دزدد. بسیاری از بیمارستان‌ها بازنشسته تأمین اجتماعی را پذیرش نمی‌کنند. بیمارستان‌های تأمین اجتماعی هم بسیاری از بیماری‌های هزینه بر را از دایره پرداخت‌های خود خارج کردند. در نتیجه بازنشستگان از این جهت نیز تحت فشار بسیار شدید حاکمیت آخوندی هستند. حقوق و دستمزد این قشر زحمتکش هم پیوسته توسط این رژیم غارت می‌شود، به طوری که حقوق‌های آنها اغلب زیر خط فقر است و حقوق آنها تنها یک هفته از ماه را تأمین می‌کند. اداره کل سازمان تأمین اجتماعی کرج در همین رابطه روزنامه حکومت کار و کارگر در یک اعتراف آشکار نوشت در حال حاضر حقوق کارگران و بازنشستگان فقط 37% هزینه های زندگیشان را تأمین می کند و 63% دچار عقب ماندگی مزدی هستیم که شاخص های سبد خانوار این رقم را نشان می دهد. به دلیل به هم ریختن ورودی ها و خروجی ها و عدم پرداخت بدهی های دولت به این صندوق، عملاً به افرادی تبدیل شدند که کمترین حقوق را در جامعه دریافت می کنند. این موضوع باعث شده که آژیر خطر تأمین اجتماعی به صدا درآید. یکی از دلایلی که باعث شده بازنشستگان و کارگران تأمین اجتماعی کف خیابان‌ها باشند و هر روز صدای اعتراضاتشان شنیده شود این است که حقوقشان کفاف هزینه‌های زندگی را نمی‌دهد. آری، بازنشستگان میهن با فریادها و خروش پیوسته خود در طول سال 99 و از ابتدای سال جدید نشان دادند که در برابر غارتگری حقوقشان توسط حاکمیت آخوندی ساکت نمی‌نشینند و به قول خودشان تا حق خود نگیرند اسپا نمی نشینند. درود می‌فرستیم به این معترضین. خبری هم که به دستمون رسید الان تجمع اقشار مختلف مردمون به مناسبت روز جهانی کارگر آغاز شده و ما تلاش می‌کنیم که در خلال این برنامه شما رو در جریان جزئیات و خبرهای جدید حتما قرار بدیم. خب امروز روز جهانی کارگره، روزی که یادآور این هست که در ایران ما تاریخی سراسر رنج و سراسر درد، غارت، شکنجه در واقع از طرف دیکتاتوری‌های شاه و شیخ بر کارگران اعمال شده. از اون طرف باز تاریخی است از ایستادگی و مقاومت از جانب کارگران به پاخواسته و آزاده در میهنمون. این دو جبهه‌ای که در مقابل هم بودند و هستند تا روز آزادی و روز برقراری عدالت در واقع موضوع گفتگوی امروز اون است. اولین گفتگو رو اختصاص دادیم به گفتگو با آقای عباس داوری، مسئول کمیسیون کار شورای ملی مقاومت ایران، که به همین دو جبهه متقاسم که گفتم بپردازند کارگران میهنمون در برابر حاکمیت آخوندی. بعدم خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید و گفتگوی اول امروز خودمون رو با شما انجام میدید. قبل از همه چیز به هم میهنان عزیز و همینطور بینندگان گرامی سیمای آزاده درود میفرستم و به کارگران عزیز و قهرمان این روز بزرگ یعنی روز کارگر را تبریک میگم، علی رغم
تمامی محدودیت ها، اما علارغم تمامی آزار و شکنجه هایی که این رژیم علیه کارگران روا می داره، باعث این روز را بزرگ بداریم. این مناسبت بسیار بزرگه و بسیار بر شما مبارک باد و انشالله که بتونیم عید بزرگ آزادی را در میهنمون با سرنگونی رژیم جشن بگیریم. در خدمت شما هستم. شما زنده باشید. همین چند روز پیش 8 اردیبهشت بود که آخوند روحانی توی یکی از همین دیدارهایی که داشت با کسایی که اسمشون گذاشته بودن نمایندگان کارگران به مناسبتش همین مناسبت روز جهانی کارگر، یه سری صحبتایی کرد. از جمله گفتش که دولت برای بهبود وضعیت معیشت کارگران و کاستن از مشکلات این قشر عزیز، طبقه کارگر رو میگه، از هیچ کوشش و تلاشی دریغ نکرده. بله. من می‌خواستم اگه اجازه بدین به قول معروف این جمله رو شما راستی آزمایی بکنید. نظر شما رو راجع به اینکه وضعیت رفاه کارگران چیست و روحانی چنین میگه رو بشنوید. تو اون جلسه که شما اشاره کردید روحانی حرف‌های دیگه هم زده، شیاده بزرگی هم به عمل آورده. ابتدا اگه اجازه بده به اون بپردازیم. در اون جلسه میگه که امنیت شغلی مهمترین دغدغه کارگران کشور است. ملاحظه میکنید انگاری که این آدم اصلا مسئول نیست، انگار که این آدم کسی نیست که اصلا در رابطه با کارگران استخونهای اونا رو خرد کرده و تمام کارهایی که انجام داده ضد امنیت شغلی بوده. از جمله برای شما بگم که واقعا این تهمانده قانون کار رژیم را هم این از بین برده. ببینید کار به جای رسید، یعنی اینا میخواستن قوانین ضد کارگری را در همین دوره آخوند روحانی ایجاد بکنن که کارگران اعتراض کردن و روز 25 آبان ماه 96، یعنی درست یه ماه و نیم قبل از شروع قیام بزرگ مردم ایران، این کارگران بودن که در مقابل مجلس رژیم حرفایی که زدن الان براتون میخونم. میگن که ما مخالفت خود را با لایحه اصلاح، تو پرانتز تخریب نوشتن اینا، قانون کار اعلام می نماییم، چرا که امنیت شغلی، یعنی حرفی که اون زده، امنیت شغلی و مالی و افزایش سالیانه دستمزد کارگران را هدف قرار داده. احیای بردهداری و زیر پا گذاشتن شأن و منزلت کارگران را با مخدوش نمودن روابط کار و شرایط کار نوید میدهد. اینو رسانه های رژیم در همون موقع 25 آبان 96 عرض کنم گفتم. خب این روحانی شیاد از روزی که اومده، ببینید به قول خودشون، خود همین ها گفته بودن که سالانه بین 1,000,000 تا 1,200,000 نفر وارد بازار کار میشه، چون ایران کشور جوانیه دیگه. بعد توی این مدت نه تنها یک شغلی ایجاد نکرده، بلکه تمام خیلی از واحدهای کاری را هم تعطیل کرده. از جمله روزنامه این جوان هفته شهریور، یعنی چند روز پیش، نوشته که حدود 2400 بنگاه تولیدی تملیک شده توسط بانک‌ها در کشور داریم که تعداد قابل توجهی از این واحدها به آشیانه پرندگان تبدیل شده. ببین این یکی. قبل از اونم روزنامه شرق نوشته بود که اونم 24 فروردین همین سال نوشته که از 43,650 واحد صنعتی که در شهرک ها و نواحی صنعتی ثبت شدند، در حال حاضر 9,800 واحد نیز فعالیتی ندارند، یعنی تعطیل. خب بعد برگردیم، بس این وضع امنیت شغلی که اون گفته، ببینیم چی کار کرده. الان برگردیم به سوال شما. واقعیتش اینه که در 8 سالی که این آخوند روحانی بر سر کار بوده، بالاترین اجحافات را در حق کارگران روا داشته با همدستی خامنه‌ای، چون خامنه‌ای بزرگترین سرمایه دار و بزرگترین کارفرما هست. شدت استثمار در زمان روحانی به حد اکثر خودش رسیده. من میخوام اونجاهایی که دیده میشه اونا را بگیم، بعد برسیم به اونجاهایی که دیده نمیشه. مثلا اونا... میخوام میونه کلامتون، چون یک خبری همین الان به دست رسید، این خبر رو بگم و بعد حتما. از اولین ساعت امروز تجمع مردم به ویژه کارگران جلوی ساختمان تامین اجتماعی وزارت کار
در تهران در حال شکل گرفتن است. این در شرایطی هست که رژیم با آوردن نیروهاش چه با لباس فور و چه البته لباس شخصی هم اضافه بر اونها تلاش میکرده که جلوی تجمعات رو بگیره. بعضی از این لباس شخصی ها الان پلاکاردهای به اصطلاح کارگری هم آوردن دستشون گرفتن و تلاش میکنن که کنترل صحنه رو اونا به دست بگیرن یا مزدوران خود رژیم. خبر رسید که در مقابل تامین اجتماعی باز تجمع برقرار هست. بذارید که ما همینجا درود بفرستیم به کارگران و سایر اخشاری که امروز در روز جهانی کارگر این تجمع رو تلاش میکنن که با کارگران اصیل شکل بدن. من چون خبرش تازه رسیده بود بینو کلام شما گفتم. یک خبر دیگه هم الان باز به دستمون رسید که حاکی از این هست که اقشار مختلف تجمع سراسری برگزار میکنن امروز در نقاط مختلف در شهرهای تبریز، کرمانشاه، عراق، بجنورد و کرج. الان خبر گرفتیم که در مقابل تامین اجتماعی رژیم تجمعات و تظاهراتی در حال شکل گرفتن است. منتظر هستیم که خبرهای بعدی هم برسه لابلای برنامه بگیم. بله. فکر میکنم تا حدودی هم البته مربوط بود به نکته. بله همین اتفاقا همین نکته ای را که گفتید الان از خبرها، واقعیتش اینه که آخه این آخوند روحانی و همینطور خامنه ای که نمیذارن این کارگران روز خودشون را مراسم بگیرن، نیروهاشون رو میریزن اونجا برای اینکه منحرف کنن، برای اینکه سرکوب بکنن کارگران را. بله. حالا ادامه بدیم به سوالی. بله. که شما گفتید. گفتم که در دو زمینه خیلی ظاهره. یکی دونرخه کردن شدید در زمان خود روحانی که اگه خاطرتون باشه به عنوان مثال سال گذشته یعنی 99 اول سال همین اسحاق جهانگیری اعلام کرد نرخ ارز 4200 تومان. خب این تا 30000 تومان رسید. فاصله این 30000 تومان تا 4200 تومان را کی میپردازه؟ همین کارگران با گرون کردن، با چیزهایی که دولت گرون میکنه و عرض کنم خدمت شما میبینیم که اصلا چیزی برای سفره کارگران نمیمونه. این یک. دو، مهمترین چیزی هم که هست واگذاری سرمایه های بسیار بزرگ ملی ما به نورچشمی های خودشون هست. مثلا در زمان همین روحانی کشت و صنعت هفت‌تپه یا کارخونه نیشکر هفت‌تپه که یکی از معروفترین کارخونه هاست یا ماشینسازی تبلیز با سمن به اصطلاح چیز خیلی کم به این نورچشمی ها داده شد. خب این ظاهره و اما باطن یک جریان هایی هست که واقعا دردآوره. ببینید من برای اینکه به اصطلاح مشخص بشه اینو خبر را براتون بخونم. بفهمید. خبرگزار ایسنا 13 دی 99 گفته که در کشور ما قریب به 10 میلیون نفر کارگر زیرزمینی داریم و همه ایشان از حداقل مزد تعیین شده هم حقوق کمتری میگیرند. بعضی ها ماهانه 700 یا 800 هزار تومان دستمزد میگیرند. خب معنی 10 میلیون کارگر زیرزمینی با خانواده اینها حداقل میشه آخه 35 میلیون نفر. آخه باز این 35 میلیون نفر با ماهانه بگیریم 800 هزار تومان، آخه چی کاری میتونه بکنه؟ آیا نون خالی هم میتونه برای خانوادهش تامین بکنه؟ نمیتونه تامین بکنه. بنابراین این که گفته که معیشتشون بالا رفته معلومه دیگه. اینه معیشتشون اینه. بله. سوال دوم رو قبل از اینکه مطرح کنم بازم یک خبر بگم. بله. و بعد سوال دوم رو مطرح بکنم چون باز خبر به دستمون رسید که از کرج. بله. که تجمع کارگران و سایر اقشار به مناسبت روز جهانی کارگر مقابل تامین اجتماعی شروع شد. شعار میدن کارگران، دولت غارتگران، دشمن کارگران. و با این شعار دارن تجمع رو شکل میدن. باز خبر بعدی که همکنون به دست من رسید این هست که از تهران و کرج علاوه بر اینا در کرمانشاه هم تجمع در حال شکل گرفتن هست و اونها هم دست به تجمع و شعار علیه رژیم زدن. اما برگردم به صحبتی که شما گفتین، شما اشاره کردید به صحبت‌های روحانی و اقدامات ضد کارگری که به قول شما اون تهمانده قانون کار رو هم در واقع این از بین بردن. آیا این مسائل و مشکلات خب به این دوران برمیگرده صرفاً؟ بله. یا اینکه فراتر از اینم هست؟ بله. قبلا اجازه بدید درود بفرستم به کارگران و اقشار مختلفی که الان علیه رژیم و برای احقاق حقوق خودشون
شعار میدن به اونها درود بفرستم. در رابطه با سوالی که شما کردید، نه خیر، از روز اولی که این خمینی این رژیم را بنیانگذاری کرده، تمام ماهیت به دلیل ماهیت چپاولگری این نظام همش کارهای ضد کارگری کرده. ببینید، خمینی اولین چیزی که لغو کرد قانون کار زمان شاه را از بین برد. تا زمانی که زنده بود یک قانون کار اجازه نداد صورت بگیره. بعد که رفتن مرد و رفت، این مدره ها به اصطلاح اومدن سر کار، خب نمیتونستن که قانون نداشته باشن، به جهان چی بگن؟ میلیون ها کارگر دارن ولی قانون کار ندارن. از اون طرف هم واقعا اعتراضات کارگری خیلی زیاد بود. برای اینکه بتونن به قانون کار برسن، رژیم مجبور شد که در سال 69 قانون کار ایجاد کنه. بله. از همون موقعی که این قانون کار نوشته شد که ربطی به کارگران نداره، چون شرکت نداشتن که، خود رژیم نوشته. از همون موقع همین قانون را از خود رفسنجانی گرفته، بعد میرسیم به خاتمی، به خصوص خاتمی، در زمان خاتمی با تئوری سامانه اقتصادی همه کارگران، اغلب کارگران را از زیر این چتر قانونی قانون کار بیرون کرده. بعد میرسیم احمدی نژاد که شعارش این بود که به اصطلاح نفت را میارم به سفره کارگران، ولی نون کارگران هم سفرش رو بود و رفت. بعدم که میرسیم به این یکی، بنابراین میخوام بگم که همه این کارهایی که انجام شده برای اینکه حقوق کارگران را ضایع بکنن، مثلا فرض کنه که روزنامه عصر ایران 12 اردیبهشت 98 نوشته که 90% بیش از 90% کارگران پیمانی یا موقت است. کارگر پیمانه یا موقت رو هر آن کارفرما میتونه اخراج بکنه، اصلا چیزی نداره، شامل مشمول هیچ قانونی نیست، هیچ قانونی از این حمایت نمیکنه. بنابراین روی این حساب است که میبینیم که در ایران نیروی کار بسیار بسیار ارزون است. مثلا من مقایسه بکنیم با کشورهای همجوار که داریم، فرض کنید ببینید که حداقل دستمزد کاری در ایران 1/5 اون هست. به عنوان مثال در جمهوری آذربایجان حداقل دستمزد کارگران 422 دلاره. در عراق 435 دلاره. در اردن 578 دلاره. کویت و قطر که بالای 1000 دلار هستن که با اونا کار نداریم. و ایران 1,000,000 اون موقع که اینو روزنامه نوشته، آرمان نوشته، و در ایران 1,900,000 تومان یعنی 70 دلار. اینو روزنامه آرمان در 6 مهر 99 نوشته. می‌بینید یک هفتم این کشورهای دیگه که خوندی غیر از اونایی که بالای 1000 دلار بود. بله، در جاهای دیگه خیلی خیلی بیشتره. بیشتر بوده. من یک دو سوال دیگه هم دارم، اما چون یه فیلمی به دستم رسید از تجمعات مریضه، میخوام که اون فیلمم با هم ببینیم. من تون تون قد میکنم، چون خبرایی است که از قضا در محتوا مربوط هست، مال روز کارگره، باید اونها پخش بشه. بله، پس فیلمو با هم ببینیم، بعد من سوالات دیگه هم مطرح کنم.